سپاسگزار از تمام دوستان عزیز. ارشد در واقع از زاویه دیدهای بسیار تخصصی و ارزشمندی به موضوع خط اشاره فرمودن، به ویژه خط کوفی. و در واقع ما یک چهره دقیق تری رو امروز با این بحث‌های صورت گرفته از سویه های ارزشی، سویه های فرم، شکل، جایگاه تاریخی، شیوه های استفاده، جایگاه در زندگی اجتماعی در دوره‌های گوناگون، جغرافیای کوفی، حضور گسترده‌ای که در تمام جغرافیای تاریخی مدنیت ایرانی داشته، با فرمایش دوستان عزیز به دست آوردیم. اما با وجود این موضوع پرسش‌های بسیار بنیانی هنوز برابرش وجود داره. این مقدمه پژوهش‌هایی است برای کشف این جهان. دوستان گرامی من بسیار خوب می‌دانند که درباره پیدایی خط دیدگاه‌های بسیار پرتنوع وجود داره. فرض بفرمایید در اسطوره شناسی یونانی مایل هستند، رومی یونانی، بگویند که خط رو پرومتئوس از خدایان می‌دزده و به انسان منتقل می‌کنه. یا مثلا در اسطوره بسیار کهن‌تری در منطقه میان رودان مربوط به مدنیت سومری گفته میشه که زنان وقتی به ماهیگیری میرن موجودی به نام اوانس رو از آب میگیرند، چیزی میان یک آدم و ماهی، اونطور که توصیف شده در نوشته ها. و اون التماس میکنه منو به آب برگردانید و زنان خودداری میکنن، بالاخره به توافق میرسن که نیمی از شبانه روز در آب، نیمی در جهان زندگی کنه. و او افروختن آتش و خط نویسی رو به زنان نخستین بار یاد میدهد. یا در تاریخ اسطوره ایرانی دیوها هستند، عزیزان اشاره کردن، دیو به مثابه معنای امروزی نه، دیو دعو است، دعو گونه‌ای از آفریدگار است در برابر آسوراها که بر امور مادی جهان حکومت میکنه. اونها هستند که برای نخستین بار نوشتن و ترسیم خط رو، من از هر دو کلمه هم نوشتن هم ترسیم استفاده میکنم، یاد میدن، به خاطر این دو مقوله است. خطوط ترسیمی و نوشتاری با هم اختلاف دارند. قطعا هر مدنیتی در زاویه ورود خودش به جهان به طریق اختصاصی خودش نگریسته، به راه خودش رفته و خطوط از چشم‌اندازهای مختلف به وجود آمدند. اونچه که در آسیا رخ داده، اون چیزی که در چین رخ داده، بسیار متفاوت از اون چیزی که ما به دست آوردیم و در واقع مطالعات ما به زاویه دیگری خواهد رفت و به نتایج دیگری خواهد رسید. مطالعه و پژوهش درباره پیشینه خط و بعد باز مطالعه در روند تغییرات خط همدیگر رو کامل میکنن، به هم میرسند. اون چیزی که در عنوان عمومی سمینار دوستان عزیز دیده بودن و بسیار برای من عزیز و ارجمند بود، اینکه درباره روزگار کنونی حداقل ایجاد پرسش کردند، تا اکنون رو اشاره کردند. ما تاریخ رو باید بخوانیم، یاد بگیریم، با جزئیات بیشتر توجه کنیم، به خاطری که بسترهایی برای امروز ما به وجود بیاد. دوستان بسیار خوب من، مدنیت اروپایی بعد از جنگ بین الملل دوم گسترش دیگری پیدا کرد به واسطه اینکه طراحان اونها درباره خط دوباره اندیشیدند، اقلام گوناگون به وجود آوردند، متوجه شدند که جهان یعنی مفاهیم گوناگون برابر بشر تنوع یافته است. با گوناگونی و فراوانی این موضوع ها بود که طراحان، خوشنویسان به دنبال این رفتن که اقلام جدید خط رو وجود بیارند. خط به مثابه بیان، خط به مثابه پاسخ به پرسش ها، خط در برابر ضرورت های زندگانی. تنوع بسیار گوناگونی جهان معاصر پیدا کرده و ما انتظار داریم که 1، 2، 3، 4 قلم تاریخی ما به تمام نیازهای ما پاسخ بدهد. نمیشه، این شدنی نیست. درباره خط باید دوباره اندیشید. ما به مطالعات عمیق تاریخی نیاز داریم برای اینکه امروز و آینده رو بسازیم. آینده ما و فرهنگ ما در گروی تحولات خط ماست. این واقعیتی است که به درستی به اون نگاه نشده است. هشداری است به روزگار کنونی. ما اگر می‌خوایم جایگاه معاصری در جهان بیابیم، اگر می‌خوایم برای آینده اندیشه تولید کنیم، می‌خوایم زیر پای خودمون رو استوار کنیم، درباره خط دوباره باید بیندیشیم. طراحان و خوشنویسان وظایف جدید دارند. اتصال ما به گذشته به صورت افتخار به گذشته سبب توقف ما شده است. تکرار نسخه های کهن، بارها اونها رو تکرار کردن، ارزندگی زیبایی شناختی اون رو تایید کردن، بسیار بسیار در خور توجه، در خور ستایش است، اما کافی نیست. کافی نیست. زندگانی دیگرگون شده. طراحان گرافیک در جریان آموزه های مدرسه خود می‌آموزند که میتوان طراحی فونت انجام داد و در کمال تأسف اون چیزی که امروز به نام طراحی فونت
در بازار کار امروز ایران در محیط چاپ و نشر وجود داره یک فاجعه فرهنگی است. ما فقط 2-3 قلم داریم که در کمال تأسف جنگ بین الملل در اروپا برای ما طراحی شده. آیا شایسته ماست که می‌خوایم به گذشته خودمون افتخار کنیم؟ زیباترین اقلام ما از توسط دیگران برای ما طراحی شده است. چند تلاش بسیار کوچک درباره اینکه فونت نستعلیق به وجود بیاد در هند صورت گرفته. 2-3 کتاب چاپ شده، ظاهرا در استانبول هم این کار انجام شده، اما هرگز به فونت رایج برای چاپ و خواندن تبدیل نشده. خط فاخر بسیار استثنایی نستعلیق ما یک جایی متوقف شده، شاید به پرسش‌های معاصر پاسخ نمی‌دهد. به اینها باید اندیشید. مطالعات خط کوفی دیدگاه ما را نسبت به روزگار باید نوسازی کنه و تغییر بده. ما درباره اکنون گرفتاری داریم. پایه خطوط فارسی معاصر ما پایه خطوط نسخ است. خطی که به درستی به ما تعلق ندارد، به طریق او رو عربی میشمریم. آیا زبان ما، فصاحت ما، واژگان ما، ادبیات ارزنده ما نباید بر پایه حروفی فارسی تر به مدد اونها روی سطح کاغذ تکثیر بشود؟ آیا ما پرسش های نو نداریم؟ این یک بحران فرهنگی است. بحران بسیار بسیار شگرف، چاهی است برابر ما. همه ما در ته این چاه جا گرفتیم، چه بخوایم چه نخواهیم. دوستان خیلی خوب اشاره کردن که در واقع خط کوفی چه جهان فرهنگی عظیم و ارجمندی رو ساخته. این رو اشاره بدید. تمام خطوط دیگر ما همه این منشأ رو داشتن. اشاره‌های پراکنده اما دقیق به منشأ ایرانی خط فارسی. حداقل نبگوییم 100% قابل اثبات است، اما حداقل به او میتونیم بار دیگر بنگریم. خط کوفی بنا به صدها دلیل قابل اثبات و زاویه دیدهای تحلیلی گوناگون به پیشینه فرهنگی نیاکان ما متعلق است و ایرانی از او استفاده کرد برای اینکه به نیازهای مختلف پاسخ بدهد. نیاز ادبی، نیاز اعتقادی، نیاز اجتماعی و نیاز کاربردی، به صورت زینت، به صورت متن، به صورت دعا، ذکر، مانترا، هر گونه که بخواید طرف استفاده قرار گرفته. آیا ما نباید امروز لیست جدیدی از نیازهای اجتماعی رو بنویسیم؟ آیا نباید اعلام توقع کنیم؟ کاش طراحان گرافیک کنار اساتید خوشنویس و پژوهندگان قرار می‌گرفتند، خط کوفی رو دوباره مورد بازنگری قرار می‌دادند. ما نمی‌توانیم به انرژی‌های بصری این خط روی سطح نوشته بی‌توجه باشیم. فرم به مثابه نیروی گویا برای انتقال پیام در خط کوفی بسیار قدرتمند است. امکان تحلیل و نقد جز به جز اون وجود دارد. جز به جز اون. امروز جهان به دانش جدیدی مجهز شده است. دانشی که به ما این امکان رو میده که بتوانیم چگونگی ارتباط فرم با چشم و عصب رو به بحث بگذاریم. چرا فرمی احتمالاً اشتها برانگیز است؟ همین اندازه کودکانه، همین اندازه ساده دلانه و تمام موقعیت‌های گوناگون بشری دیگر. خط کوفی دارای ظرفیت است برای اینکه بتواند به گوشه کنارهای ذهن ما، عصب ما، نیاز ما، اراده ما، فرهنگ ما جواب بدهد. مطالعات سید وحید بسیار گرامی ما در عرصه خط کوفی و اساتید بزرگوار دیگر که کدام سویه‌ای از موضوع رو کاویدند باید منجر به نتایجی بشود. نباید به صورت مطالعات کتابخانه‌ای باقی بماند. نباید اختصاص به پژوهندگان فقط بیابد. باید به سوی روزگار بیاید، به سوی جامعه. ما تا وقتی که اطلاعات رو مدنی نکنیم، تا وقتی اطلاعات وارد نسج روزگار نشود، اطلاعات فقط اطلاعات است. خط کوفی تا وقتی کتیبه باشد بر مسجد تاریخی که استاد به نام موزه در باد با ظرافت از او اسم بردن، خطی است بر توده سنگ. روزی ویران خواهد شد. ارزندگی پژوهش این است که ما او رو معاصر کنیم، وارد زندگانی بنماییم. این اتفاق هنوز صورت نگرفته است و جا برای این بحث خالی است. حداقل آرزوم رو به زبان آوردم. پیروز باشید.